با سلام خدمت همه کاربرای عزیز سایت زنگ کلاس، ابراهیم هستم با جلسه 20 آموزش برنامه‌نویسی سی شارپ. تو این جلسه می‌خوایم کلاس های ابستراکشن یا انتزاعی یا متد های انتزاعی رو هم به شما آموزه با هم مورد بررسی قرار بدیم و ببینیم چیه. قبل شما یه لطفی کنید، اون دکمه قرمز سابسکرایب یوتیوب رو بزنید، زنگولش هم بزنید و ما رو دنبال کنید تا آخرین ویدیوهایی که ما میذاریم تو یوتیوب شما حتما با خبر بشید. و اگه سوالی چیزی داشتین این استای ما رو فالو کنید، حتما ما پیغام رو چک میکنیم، جوابم میدیم. بریم ببینیم که چی کار میخواییم بکنیم. خب دوستان، همونجور که میبینیم از قبل چون به ترتیب داشتیم میامدیم پایین، اومدیم بحث ابستراکشن توی کلاس ها رو ببینیم، توی شیگرهایی ببینیم چیه و چه کاربردی داره. خب ما اومدیم چند ریختی رو گفتیم، ارسپری رو گفتیم، ولی خب حالا کلاس ابستراکشن چیه؟ ما کلاس هایی داریم یا متد ابستراکشن؟ بیایم اینجا پایین ببینید. یک کلاس ابستراکشن از کلمه کلیدی ابستراکشن باید تبعیت کنه، یعنی باید اون کلمه کلیدی ابستراکت رو اول کلاس و توی اگه متدش هم میخواد ابستراکت باشه باید این کلمه کلیدیش باشه. چی کار میکنه؟ بیایم اینو ما با یه پروژه، اگه لطف کنه بیاد بالا، بیا بعد بدیم پایین حتما. بیا یه موقعی باگ داره. خب ببینیم کجا. خب یه پروژه میسازیم تو محیط کنسول و میگیم abstract کلاس abstract کلاس آن از داشتیم میگم او سینر اوکیه. خب ما طبق معمول چون میخواییم دیگه شما بدونید هر کلاسی که میخواییم بسازین، بیاین جدا جدا فایلاشو بسازین و دستبندی داشته باشین. فعلا ما اینجا توی همون پروگرام چون میخواییم یه و همه رو نشون بدیم، چون زیاد آیتم نداره میتونیم توی یه صفحه نشون بدیم. گفتیم یه کلاس ابسترکت با کلمه کلیدی ابسترکت شروع میشه و کلاس مثلا میگیم کار. این شد کلاس ماشینه من که از نوع ابسترکه. خب ما میخواییم برای این کلاس یه کلاس پدریه، هیچ کاری انجام نمیدیم، یه متدی تعریف میکنیم، میگیم public void start. میخواییم این متدو ببینیم بدنه براش داریم، متدهای ما بدنه دارن، ولی زمانی که متد من از نوع ابسترکت میشه، من یه کلمه کلیدیه abstract رو اضافه میکنم. abstract، خب abstract یعنی چی؟ انتزاعی، یعنی کلاس من یعنی هنوز ساخته نشده، من یک کلاسی داره ایجاد میکنم ناقصه، باید در جلوتر در آینده کامل بشه. یعنی که من یه متد از نوع abstract ایجاد کردم، خطا داره میده به من. چرا؟ میگه cannot declare body، میگه نمیتونه بادی داشته باشه، بدنه نباید داشته باشه. کلاس های متد های ابسترکت من بدنه ندارن، فقط متد تعریف میشه، اسمش روشه، ابسترکت هنوز ناقصه، نباید پیاده بشه. میخوایم در آینده اینا پیاده کنیم. مثلا شما میخواین چند گروهی کار کنین، یک نفر میاد مثلا چیکار میکنه، تجزیه تحلیل میکنه، میگه آقا کلاس مثلا ماشین من باید استارت داشته باشه، باید ترمز داشته باشه، باید نمیدونم دنده داشته باشه. اینا رو به صورت ابسترکت، کلاس ابسترکت و متدهای ابسترکت ایجاد میکنه. حالا من مثلا میگم یه متد ابسترکت دیگه، ابسترکت void، مثلا میگیم چی؟ بی پی میزنیم. اوکی ببینیم، من الان دوتا کلاس ایجاد کردم از نوع ابسترکت ولی هیچ کار نمی کنه. خب
میام حالا کلاس بنز خودمو ایجاد میکنم. فعلا از کلاس کار هیچ اسپری نکردم. ما توی چند ریختی جلسه قبل یادتونه که گفتیم زمانی که ارس بورد از نوع ویرچوال که بود میادیم اوورراید میکردیم متدهای خودمونه. الان ما میتونیم متدهای ابسترک خودمونو اوورراید کنیم. پس میایم اول میگیم بنزمن از کلاس کار ارس ببر، حالا بیا اوورراید کن. چی رو اوورراید کن؟ یه فاصله میدم کلاس مثلا استارت. کلاس استارت من رو میگه اوورراید کن. یعنی یه خطای اینجا داریم، میگه بنز داز نات ایمپلیمنت اینهریتنس یا استرک ممبر کار دات بیپ. چی میگه؟ کلاس الان من اینم اگه پاک کنم بعد دو تا خطا باشه. ببینید میگه استارت رو میگه بنز تابع متد استارت و بیپ رو شما پیاده نکردیم، باید پیاده کنیم. روی همین راست کلیک دکمه زرد رو بزنی نوشته چی؟ ایمپلیمنت ابسترکت کلاس. یعنی این اگه بزنیم دقیقا میاد چی کار میکنه؟ ببینید همون اوورایدی که ما داشتیم دقیقا دو تا کلاسمونه پیاده کرده، فقط بعد داخلش به داخل بدنه باید کداشو بزنیم. کدا چیه؟ مثلا میگیم کنسول دات رایت لاین، بگیم بیپ و همینو من کپی میکنم درستی و اینجا میذاریم. میگیم استارت. حالا ببینید من الان تونستم یک تابعی داشته باشم، متدهایی تعریف کنم. ببین کلاس ابسترکت، زمانی که کلاس ابسترکت بشه این نکات در نظر بگیریم، نمیتونیم ازش نمونه سازی کنیم. حالا من میخوام اگه از کلاس کار خودم نمونه بسازم، مثلا بگم OVG مساویه ببینید نیو، به طور پیشفرض باید کار میامد بالا ولی چون نظر ما خودمون دستی میزنیم که یه نمونه ازش ساختیم. خطا رو ببینید cannot created in instance of the abstract class the interface، میگه نمیتونم از کلاس اینستنس، یعنی چون اینستنس نداره کلاس های ابسترکت، نمیتونه ازش یه نمونه بسازه. و از کلاس های ابسترکت چرا نمیتونن؟ اسمش روشه. کلاس ابسترکت انتزاعی گفتیم کلاسیه که ناقصه، هنوز پیاده سازیش کامل نشده، در آینده میخوایم اینو کامل کنیم. برای همین از یک کلاس ناقص نمیشه نمونه سازی کرد. و اینکه یک کلاس یه متد ابسترکت، ما اینجا الان اومدیم اوورراید کردیم یا کاری که توی ویرچوال متدای ویرچوال میومدیم میکردیم، اینجا ما نمیتونیم بگیم ابسترکت ویرچوال. اینا رو هم در نظر بگیریم، اصلا اجازه نمیده چنین چیزی رو بنویسیم. که بعد خود کلاس ابسترکت نمیتونه استاتیک باشه، هر ببینید خطا میده چون ماهیتشون متفاوته. استاتیک یعنی خطا میده، نمیتونه یک کلاس چی نه استاتیک باشه نه سید. سید کلاسی که مهرموم شده، حالا تو جلسه بعد میگیم کلاس مهرموم شده چیه. زمانی که یک کلاس مهرموم شده باشه، سید شده باشه، اون کلاس رو نمیشه ازش ارث بری کرد. اوکی این شد. از این نکات دیگه هم ببینیم. ببینیم ما چه چیزایی تو صرف هستمون برای ابسترکت بود. گفتیم نکاتش هم گفتیم که یک کلاس ابسترکت باید متوداش گفتیم بدون بدنه هستن، این متد گفتیم استاتیک نمیتونن باشن، سید نمیتونن باشن، متوداش ویرچوال نمیتونن باشن. و زمانی که یک کلاسی از کلاس ابسترکت داره
تبعیت میکنه حتما متدهای ابسترکتش باید پیاده سازی شده باشه. ولی اگه شاید هم موقع پابلیک وید مثلا درایو داریم، ببین این ابسترکت دیگه نیست، میتونه بدنه داشته باشه حتی، و حتی زمانی که مثلا اینجا بنویسم کنسول دات رایت لاین و بنویسم چی نوشتی؟ بنویسیم درایو. ببینید الان مشکل ندارم، حتی اینجا اگه نمونه سازی کنم از بنزم، بنز مساویه اوبیجی مساویه نیو بنز اوبیجی، من الان چه چیزایی داره؟ درایو داره، بیپو داره، استارت هم داره، به ترتیب همشون هم میتونیم ببینیم. سه تا کپی میگیرم، استارت و درایو. اوکی، یه دونم طبق معمول کنسول رید کی میذاریم و خروجی رو میبینیم. یعنی بیپ استارت درایو دقیقا چیزی که ما اینجا آمدیم. این که حتما یک کلاس ابسترکت باید متدهای ابسترکت داشته باشه اشتباهه، نه، میتونیم متدهایی داشته باشیم که ابسترکت نباشن و اونا رو بگیریم پیاده سازی کنیم. حالا میتونین این کلاس ها رو میشه مثلا ویرچوال بگیریم و اون چیزی که اینجا نبود، مثلا یه کدی زدین یه محاسبه انجام میده برای کلاس بنز، امکان داره مثلا کار دیگه ای رو انجام بده، اون موقع میشه اینو ویرچوال گرفت و اینجا اوورایدش کرد. ولی زمانی که یه متد ابسترکت میشه اون دیگه نیاز به ویرچوال کردن نداره، یعنی اجازه خطا میده ویرچوال اگه بگیریم. و این شد پس حتما نباید تمام متدهامون ابسترکت باشه. شما میتونید متدهایی داشته باشین که ویرچوال باشن، متدهایی باشن که اصلا نه ویرچوال باشن نه ابسترکت و پیاده سازی کلی داشته باشن و همیشه میشه ازشون استفاده کرد و زیر مجموع فرزندانش ازش استفاده کنن. ولی در کل کلاس ابسترکت برای اینه که بیان یک کلاس پدری بسازن که تمام متدهایی که نیاز داریم، پروپرتیایی که نیاز داریم برای کلاس‌های فرزند یکیه، بیایم بگیم چنین چیزهایی وجود داره، چنین فیلدها و چنین رفتارهایی برای تمام کلاس‌ها وجود داره، مثلا کلاس بنز، بی ام دبلیو، پراید، نمی‌دونم هر ماشین دیگه، این ماشین ها چنین رفتارها و چنین فیلد هایی دارن، شما بیاین اینا رو اوررایدش کنین. مثلا میگه آقا تو مسئول پیاده سازی متد های بنزی، بیا این تا این میاد از ابسترک کار، کلاس ابسترک کار یه ارث میبره و زمانی که ارث میبره مجبوره که این متد ها رو حتما پیاده کنه. حالا خودش میاد متد نمیدونم چی بگیم، مثلا متد مثلا ترمز زدن رو پیاده میکنه، نمیدونم نور بالا پیاده میکنه، هر چیزی که پیاده میکنه اضافه بر سازمان تحلیلی که خودش انجام داده، ولی در تحلیل کلی که مثلا مسئول مدیرشون یا تجزیه تحلیلگرشون انجام داده، این متدها حتما باید وجود داشته باشه. پس میاد یه ابسترک کلاس ایجاد میکنه، متدهای کلی رو میزنه، برنامه‌نویسا میان ازش ارث میبرن و ابسترک کلاسه متدهای ابسترک خودشون رو پیاده میکنن. خب فکر کنم تا به این لحظه خوب بود، به متد ابسترک هم رسیدیم تقریبا. تا فکر کنم دو سه جلسه دیگه کلاس شیگرایی تموم بشه برسیم به جلسه تمرینیمون. پس ما رو تا به اون جلسه همراهی کنین، دکمه قرمز یوتیوب سابسکرایب رو بزنین، زنگولش هم بزنین که از آخرین ویدیوهای ما باخبر بشین و ما رو توی یوتیوب اینستاگرام حتما ما رو دنبال کنی و بریم ببینیم که چه خبره. مرسی تا این لحظه ما رو دنبال کردین. تا جلسه بعد، خدا نگهدار.